سابسکرایب نمایید. خوب دوستان، طوری که میفهمین امروز خبر جدید از وزارت خارجه امریکا منتشر شد که امریکا و تمام کسانی که با آنها در یکی از پروژه های آنها کار کرده و حتی برای کارمندان رسانه ها ویزا میدهد. خب شرایطش مانند پروسه اسایوی سخت نیست و برای تسهیل روند خارج کردن کسانی که با آنان کار کرده این قانون رو ساختند. مثلا ریکومندیشن لتر کار نداره، اما HR لتر تویز که کار داره. اما 2 سال شرط نیست اینجا که شما 2 سال باید با امریکا یا کار کرده باشین. 1 سال هم میشه، تا کمتر از 1 سال هم شاید شامل پروسه شود. خب این پروسه یا پرایوریتی 2 یا اولویت دوم بعض شرایط خود داره که بیان خواهم کرد. دوستان قابل ذکر است که من هم تازه این خبر دیدم و خواستم یک کمک کرده باشم تا روشنی پرتم در رابطه و شرایط و پروسه ثبت نام در این پروگرام. خب فعلا این برنامه را یک مرور میکنیم و در صورت خبرهای جدید و پروسیجرهای جدید ویدیوهای جدید خواهم ساخت و حتی پروسیجر یا طریقه اپلای کردن یا درخواست دادن به اسایوی را هم برای کسانی که واجد شرایط است در ویدیوهای بعدی تشریح خواهم کرد. این کار را به خاطر انجام میتونم که بعضی دوستان در صفحات فیسبوک از دوستان ما که به انگلیسی بلدیت ندارن سوء استفاده میکنن و پولای هنگفت به خاطر ثبت نام میخوان. خواستم این ویدیو را جور کنم تا خودتان بتوانید ثبت نام کنین، لذا اگر میخواین ویدیوهای جدید را با محض نشر آن ببینید این کانال را سابسکرایب کنین و زنگ آگهی را هم فشار دهین به خاطر از اینکه با محض نشر ویدیو برای شما نوتیفیکیشن بیاد. خوب برای خواندن شرایط این پروگرام با وبسایتی که لینکش در زیر میبینین به این وبسایت سر بزنین و لینک که شما فعلا در روی اسکرین میبینین این لینک در دیسکریپشن هم بندازم، شما میتونین از اونجا کپی پیست کنین و یا حتی در گوگل رفته و پرایوریتی 2 ریفیوجی بنویسین و جستجو کنین که بالای لینک مربوطه یعنی US Refugee Admissions Program Priority 2 در سایت statt.gov کلیک کنین. خب بعد از رفتن به سایت به این عنوان برخواهید خورد: US Refugee Admissions Program Priority 2 Designation for Afghan Nationals، یعنی پروگرام پذیرش پناهندگان ایالات متحده اولویت دوم مخصوص اتباع افغانستان. خب میبینین که این خبر امروز منتشر شده. میگه Today the Department of State is announcing a Priority 2 designation granting US Refugee Admissions Program access for certain Afghan nationals and their eligible family members. خب میگه امروز وزارت امور خارجه یک اولویت 2 یا P-2 را اعلام میکند که به برنامه پذیرش پناهندگان ایالات متحده یا US RAP برای برخی از اتباع افغان و اعضای واجد شرایط خانواده آنها را به این پروگرام دسترسی میدهد. در پاراگراف بعدی میگه The US objective remains a peaceful, secure Afghanistan. However, in light of increased level of Taliban violence, the US government is working to provide certain Afghans, including those who work with the United States, the opportunity for refugee resettlement to the United States. This designation expands the opportunity to permanently resettle in the United States to many thousands of Afghans and their immediate family members who may be at risk due to their US affiliation, but who are not eligible for a special immigration visa or SIV because they did not have qualifying employment or because they have not met the time and service requirement to become eligible. Access to the US RAP is a critical mechanism to provide protection for these individuals. خب در اینجا میگه هدف ایالات متحده افغانستان صلح‌آمیز و امن است. با این حال با توجه به افزایش سطح خشونت طالبان، دولت ایالات متحده در تلاش است تا به برخی از افغانها از جمله کسانی که با ایالات متحده همکاری کردند فرصت اسکان مجدد پناهندگان در ایالات متحده را بدهد. این تخصیص فرصت اسکان دائم در ایالات متحده را برای هزاران افغان و اعضای نزدیک خانواده آنها که ممکن است به دلیل وابستگی به ایالات متحده در معرض خطر باشند، اما آنهایی که واجد شرایط ویژه مهاجرت یا اسایوی نیستند، زیرا دارای شغل نیستند که واجد شرایط اسایوی باشند یا با دلیل اینکه شرایط لازم مدت خدمت برای واجد شرایط بودن را برآورده نکردند. دسترسی به US RAP یک مکانیزم مهم برای حفاظت از این افراد است. خب individuals eligible for the P-2 program، افراد واجد شرایط برای برنامه P-2. خب کیها شامل پروگرام P-2 میشوند و چی شرایط دارند؟ میبینیم که 3 کاتگوری است.
Afghans who do not meet the minimum time in service for a SIV but who work or worked as employees of contractors. میگه افغانایی که حداقل زمان خدمت برای SIV را ندارند و حیث کارمند قراردادی ها کار میکنند یا کار کردند. Locally employed staff یا آنهایی که به طور محلی استخدام شدند که در اینجا میبینین که یک نوشته داخل قوس، یعنی یک نوت یا پاورقی داره که اگر بالای لینک همین یک کلیک کنیم ما رو به نوتی که این موضوع رو شرح داده هدایت خواهد کرد. خب کلیک میکنیم ببینیم چی گفته. Note: Afghans who work or work for subcontractors and subgrantees do not qualify for the P-2 program, though they may have access to US rep through a P-1 embassy referral, if well known to an embassy direct hire American or through a referral from UNHCR or a designated NGO. خب به موضوع مهم اشاره میکنم. میگه نوت یا توجه، افغانایی که برای سب کانترکتور یا قراردادی فرعی و زیر مجموعه ها کار کردن واجد شرایط برنامه P-2 نیستند. اگرچه آنها ممکن است به پروگرام پذیرش پناهندگان امریکا یا US رپ از طریق معرفی مستقیم سفارت اینجا هم شاید مانده ببینید و از طریق UNHCR یا یک سازمان غیر دولتی ارجاع شده باشد. خب بریم دوباره به ادامه کاتگوری اول. دیگه میگه interpreters, translators for the US government, United States Forces, Afghanistan, International Security Assistance Force or ISAF or Resolute Support. مترجمان یا ترجمانا برای دولت ایالات متحده، نیروهای ایالات متحده افغانستان، نیروهای بین المللی ISAF یا پشتیبانی قاطع. خب کاتگوری دوم شامل چه کسانی میشه؟ میگه Afghans who work or worked for a US government funded program or project in Afghanistan supported through a US government grant or cooperative agreement. یعنی افغانایی که برای برنامه یا پروژه‌ای که توسط دولت ایالات متحده در افغانستان تمویل شده یا کمک شده کار میکنن یا کار کردن. نوت قبلی هم شامل همین کاتگوری میشه چون اینجا هم یک نوشته در آخرش. خب چه کسانی در کاتگوری سوم شاملن؟ Afghans who are or were employed in Afghanistan by a US-based media organization or non-governmental organization. خب این بار رسانه ها و ژورنالیست ها هم شامل میشن. میگه افغانایی که در افغانستان توسط یک سازمان رسانه‌ای یا سازمان غیر دولتی مستقر در افغانستان مشغول به کار هستند یا بودند. خب بریم به پاراگراف بعدی. Afghans and their eligible family members, spouse and children of any age, whether married or unmarried, can be referred to the P-2 program by a US government agency. For non-governmental organizations and media organizations that were not funded by the US government but are headquartered in the United States, the senior-most US citizen employee of that organization may make a referral. خب کل افغانستان رو میبره دیگه، شوخی کردم. میگه افغانا و اعضای واجد شرایط آنها، همسر و فرزندان در هر سنی مجرد یا متأهل می توانند توسط یک نهاد دولتی ایالات متحده و برنامه P-2 ارجاع داده شوند. برای سازمان‌های غیر دولتی و سازمان‌های رسانه‌ای که توسط دولت ایالات متحده تامین مالی نشدند اما دفتر مرکزی آنها در ایالات متحده است، کارمند ارشد آمریکایی می تواند کارمندش را معرفی کند. یعنی اگر فند از امریکا هم نباشه اما دفتر مرکزی و رسانه در امریکا مستقر باشه و رئیسش که امریکایی است یک اجالتر به سفارت بفرسته قبول میشه. خب فرض کنیم با نیویورک تایمز کار کرده باشه و بودجه آن دولت امریکا هم نپرداخته باشه، شخصی بوده مثلا یا یک انجیو فند داده اما کار برای میدیا بوده. مهمش است که میدیا و دفتر مرکزیش در امریکا مستقر باشه. P-2 program for Afghan nationals. برنامه P-2 برای اتباع افغان. The Department of State has designated certain categories of Afghan nationals as having access to the US rep by virtue of their circumstances and apparent need for resettlement. وزارت امور خارجه طبقه بندی خاصی از اتباع افغان را با توجه به شرایط آنها و نیاز آشکار به اسکان مجدد و برنامه پذیرش پناهندگان امریکا یا US rep تعیین کرده است. To manage the P-2 program for Afghan nationals, the State Department's Bureau of Population, Refugee and Migration created a US rep Afghan referral work group comprised of federal agencies to refer individuals directly to the US rep. خب میگه برای اداره برنامه P-2 برای اتباع افغان
دفتر جمعیت مهاجرین و مهاجرت و وزارت امور خارجه یک گروه کاری ارجاع برنامه پذیرش پناهندگان افغان متشکل از سازمان‌های فدرال ایجاد کرد تا افراد را مستقیما به USRAP ارجاع دهد. If an individual is not eligible for the P-2 program, he or she may be eligible for the Priority 1 or P-1 program by virtue of their circumstances and apparent need for resettlement. Individuals may be referred to the P-1 program by the UN High Commissioner for Refugees, a US Embassy, or a designated NGO. خب میگه اگر فردی واجد شرایط برنامه P-2 نباشه، ممکن است به دلیل شرایط و نیاز مسلم برای اسکان مجدد واجد شرایط برنامه اولویت اول باشه یا P-1. ممکن است افراد توسط کمیساریای عالی سازمان ملل متحد در امور پناهندگان یا UNHCR، سفارت ایالات متحده یا یک سازمان غیر دولتی تعیین شده به برنامه P-1 ارجاع داده شود. خب این موضوع هنوز زیاد روشن نیست. بعداً که معلومات مکمل به دست آوردیم که شامل چی کسانه میشه و شرایطش چیست بعداً توضیح خواهیم داد. خب بریم به قسمت بعدی. Background on the USRAP. اینجا پیشینی USRAP یا پروگرام پذیرش پناهندگان و اولویت بندی های 1 و 2 3 یا P1 P2 P3 را توضیح میده که Priority 1 Priority 2 3 اینا چی است. The US Refugee Admissions Program is managed by the PRM in cooperation with the Department of Homeland Security, US Citizenship and Immigration Services, and the Department of Health and Human Services Office of Refugee Resettlement. میگه پروگرام پذیرش پناهندگان ایالات متحده یا USRAP توسط PRM با همکاری وزارت امنیت داخلی، خدمات شهروندی و مهاجرت ایالات متحده، اداره بهداشت و خدمات انسانی و دفتر اسکان مجدد پناهندگان اداره می شود. There are currently 3 categories of individuals who may access the USRAP, known as priorities. Once cases receive access to the USRAP, they undergo the same processing steps, including extensive security vetting. میگه در حال حاضر 3 دسته از افراد هستند که ممکن است به USRAP دسترسی داشته باشند که به اولویت ها معروف است. هنگامی که پرونده ها به USRAP دسترسی پیدا می کنند، مراحل مشابهی را شامل می شوند، از جمله تحقیق و بررسی امنیتی گسترده. خب در اینجا این پرایوریتی ها را تشریح کرده که پرایوریتی 1، پرایوریتی 2 و پرایوریتی 3 چی است. Priority 1, individuals cases referred by designated entities, an embassy, designated NGO or the UNHCR to the program by virtue of their circumstances and apparent need for resettlement. اولویت اول میگه موارد فردی که توسط نهادهای تعیین شده، یعنی سفارت، سازمانهای غیر دولتی تعیین شده یا کمیساریای عالی پناهندگان و سازمان ملل به دلیل شرایط و نیاز آشکار و اسکان مجدد به برنامه ارجاع داده می شود. خب Priority 2, groups of special concern designated by the Department of State as having access to the program by virtue of their circumstances and apparent need for resettlement. اولویت دوم، گروه های مورد توجه ویژه که توسط وزارت امور خارجه تعیین شده است که به دلیل شرایط خود و نیاز آشکار به اسکان مجدد به برنامه دسترسی دارند. Priority 3, individual cases granted access for purposes of reunification with family members already in the United States. اولویت 3، موارد فردی به منظور یکجا شدن مجدد با اعضای خانواده که قبلا در ایالات متحده بودند مجاز می شوند. خب این یک چانس خوب است برای کسایی که قبلا با پروگرام سایوی به امریکا رفتن و حالا میتونن خانواده های خود هم بخواین با همین قانون جدید به اساس پرایوریتی 3. خب این لینک پایینه که میبینید در سایت رپسنت، اینجا بسیار معلومات مفید وجود داره. در اینجا فرم ها هست و پروسه ثبت نام هم اینجا توضیح داده شده با یک قسمت یکی از کاتگوری ها که او هم توضیح میدم. خب شما وقتی که به سایت rapsnet.org برین، در اینجا یک قسمت از به نام SIV Iraqi and Syrian P-2 Afghan P-2 بالای او کلیک کنیم
وقتی بالای رو کلیک کنین در اینجا شما در قسمت بالا 3 فایل PDF هم میبینین. 3 فایل هم میبینین. دو فایل اولش PDF است که Instruction for US based media and US based NGO Afghans P-2 referrals است. فایل دومش Employment Verification Form of Refugee P-2 است و فایل سومش یک فایل اکسل است که Referral Form است. شما هر 3 فایل دانلود کنین. بعد از اینکه دانلود کردین برین در قسمت فایل Instruction رو باز کنین و ایره بخوانین. معلومات راجع به خود همی پروسه پرایوریتی 2 است که در این قسمت بک‌گراند معلومات ما دادیم قبلا. اینجا کاتگوری های اول و دوم و سوم اونا رو تشریح کرده که زیادتر در این قسمت پروسه ثبت نام برای اون کاتگوری سوم است، یعنی برای کسایی که با میدیا کار کردن. تا هنوز این معلوم نیست که کسانی که شامل کاتگوری اول و دوم میشه، یعنی شامل کاتگوری اول کسانی که پروسه SIV شان یک مشکل داشته یا مثلا لنت امپلایمنتشان کمتر بوده یا ریکومندیشن لتر گرفتن نتونسته، و کاتگوری دوم کسانی که با پروژه های امریکا کار کرده بود. این دو هنوز درباره پروسه ثبت نامش هم چیز نامده. خب درباره همین میدیاش و همین اینسترکشن ها فعلا در وبسایت وجود داره. در قسمت پایین اینسترکشن یا دستور العملایش رو بخوانید. در اینجا گفته که این فرما رو شما خانه پوری کنین. فرم اکسل که همین فرم رفرال فرم است، این رو خانه پوری بکنین. در این فرم اگر ما شما باز کنیم ببینیم در اینجا تمامش مشخصات شماست. نامتان است و تخلصتان، نمره پاسپورت و حالت مدنی و تاریخ تولد و دیگه پاست. این فرم مکمل شما خانه پوری میکنین. بعد از او فرم Employment Verification Form است که این فرم باز کنین ببینین. این فرم باید توسط امریکایی خانه پوری شود و مثل ریکومندیشن لتر نیست که همه آسانتر است، زیاد مسئولیت نداره، اونا حتما امضا میکنن. به خارجی روان میکنین، خارجی خانه پوری میکنه، مشخصات خود نوشته میکنه و میگه من تصدیق میکنم که آدم کار کرده با ما، و همون خارجی مستقیما باید به وزارت خارجه امریکایی رو روان کنه. بعدا اسنادهای شماست که شامل پاسپورت و تذکره و نکاح خط و یپا میشه و تمام اسنادا رو شامل سرتیفیکیت های کاریتان اونا رو هم اتچ میکنه و با ایمیل USRAP Afghan Referrals at Statt.gov ایمیل فرستاده میشه. چیز بسیار مهمه که اشاره کرده، گفته این اسنادا باید از طریق خارجی و امریکایی برای ما روان شود. اگر شما روان کنین ما او رو باز نمیکنیم. بعد از اینکه خارجی گفته اسناد روان کنه برای ما، یعنی همون رفرال لتره، بعد از او گفته ما برای شما ایمیل روان میکنیم. و یک چیز بسیار مهمه که اینجا ذکر کرده، گفته در وقتی که شما میخواین کارتون پروسس شه شما باید به کشور سومی برین و مسئولیت رفتن به کشور سومی و تمام هزینه های زندگی بالای خود شماست. در این قسمت پایین ببینین اینجا فرم رفرال فرم است، همون فرم اکسل است، او رو خانه پوری میکنین و در other issues to consider در این قسمت پایین به موضوعاتی که باید در نظر داشته باشین اینجا اشاره کرده که گفته به کشور سوم باید برین و در کشور سوم تا 12 تا 14 ماه شاید منتظر بانین و هیچ گارانتی گفته وجود نداره که شما حتما قبول شوین. چک سکیوریتی که با بسیار گفته شدید است. و دیگه موضوع مهمی که گفته حتی اگر شما واجد شرایط هم هستین فکر نکنین که در کشور سومی میرین حتما قبول میشین، احتمال رد وجود داره. خوب دوستا، این چیزایی که در اینجا نوشته است اینا کلش شامل کاتگوری سوم میشه. البته تا هنوز معلوم نیست که همین موضوعات کاتگوری اول و دوم هم در بر میگیره یا نمیگیره. وقتی که معلومات مکمل راجع به اونا آمد بعدا اونا هم با شما شریک خواهیم. با ابراز تشکر از همراهیتان. برای حمایت از ما کانال انفوسوس را سابسکرایب نموده و ویدیو را لایک کنید. اگر میخواهید بیننده جدیدترین ویدیوهای این کانال باشید زنگ آگهی را نیز فشار دهید.